سلام علیکم دوستا، وقت بخیر. امید خوب آرام باشین. دوستا در این ویدیو طریقه انستال کردن ویندوز 8 با استفاده از فلش براتون آموزش میدم که چگونه میتونید شما با استفاده از فلش، هارد دیسک، چپ یا مموری کارت شما بتونید داخل کامپیوترتون ویندوز انستال کنید. در قدم اول دوستا خاصیتایی که دیویدی یا سی دی داره بای دیفالت یا مشخص خود فلش ها ندارن. ما به خاطر از اینکه بتونیم اون خاصیتی که سی دی داره یا دیویدی دیسک داره اون به فلش بدیم، اون را ما به نام چی یاد میکنیم دوستا؟ بوتیبل آف فلش یا بوتیبل آف یو اس بی. بوتیبل آف میشه که ما شما فلش بگویم، میشه چپ بگویم، میشه مموری کارت بگویم یا هارد دیسک. هر آن وسیله‌ای که بیرونی باشه بخوایم با استفاده از اون ما در کامپیوتر خود ویندوز انستال کنیم، میتونیم با استفاده داشت که براتون مثلا کار میکنم شما رو انجام بدین. باید داشته باشین دوستا روشی که فی الحال کار میشه در تمام کامپیوترها میتونه کار کنه و ما میتونیم این روش انجام بدیم. چون بیشتر کامپیوترهایی که فی الحال در بازار عرضه میشه بیشتر از یا دیویدی روم یا سی دی روم ندارن. شما باز نمیتونید که ویندوز یا بس موضوع دیگر انستال کنین، خصوصا زیادتر موضوع ویندوز مطرح میشه دوستا. شما میتونید با استفاده از فلش مشکل خود حل بسازید و یا هم اگر اکسترنال سی دی روم داشتین خوب، اگر نداشتین با شما نیاز به است که باید از طریق فلش انستال کنید. خوبیایی که فلش داره دوستایی که از خوبی عمده فلش طریقه نصب کردن ویندوز وقتی ما میخوایم ویندوز از طریق فلش انستال کنیم یا هارد دیسک و یا هم وسایل دیگه، شما دوستا باید داشته باشین با استفاده از دیوایس ها هم سرعت انستال کردن بیشتر می باشه و در ضمن اگر ما سی دی های ما مثلا خط می باشه یا سی دی ها کرپت میشده باشه، داخل فلش وقتی ما معلومات از یک سی دی جور مندازیم او هم زودتر اینستالیشن ما انجام میپذیره و در ضمن برای سی دی روم ما کدام آسیب نمیرسونه. اگه سی دی روم کامپیوترتون یا دیویدی روم کامپیوترتون جورم باشه، شما بازم میتونید با استفاده از فلش یا سی دی فلش و یا هم از طریق چپ مموری کارت اینا ویندوز انستال کنین. به هر حال دوستا من روش براتون میگم چگونه میتونید شما ویندوز انستال کنین. پیش از شما چند مورد در نظر بگیرین که ما او را با نام چی یاد میکنیم دوستا. ضروریاتی که ما به خاطر بوتیبل کردن یا آماده سازی فلش به خاطر نصب ویندوز داریم. پس شما دقت کنید دوستا کدام موارد ما ضرورت داریم. ابتدا ما باید یو اس بی یا فلش داشته باشیم یا هر چیزی که شما میخواین. یو اس بی میشه که شما چپ داشته باشین، میشه که شما دوستا چپ هم داشته باشین، میشه که شما یا HDD یا هارد دیسک اکسترنال یا هارد دیسک بیرونی داشته باشین. به هر صورتش میتونید یک از یار شما داشته باشین تا بتونید کامپیوترتون د فلش ویندوز بوتیبل بسازین یا آماده اینستال کردن از طریق فلش یو اس بی شوین. باید داشته باشین تنها موضوعی که خیلی مهم است شما دقت کنین به خاطر یو اس بی بوتیبل ساختن از اینا، شما اگر داخل یو اس بی یا فلش تون یا چپتون دیتا یا معلومات باشه، متاسفانه در قسمت بوتیبل کردن از اون معلومات هارد دیسک یا فلش یا اون چیزی که شما بوتیبل میکنین از بین میره. تنها فقط همین موضوع دقت کنین وقتی که شما میخواین فلش تون هارد دیسک تون چپتون بوتیبل کنین، معلوماتی که داخلش از بین میره. در ابتدا باید تو معلومات داخل چیز شما کپی گیرین، بعد از اون باز فلش تون چی بتین دوستا خاصیت بوتیبل کردن بتین. فقط تنها بر شما گفتم که یک فلش نیاز است. بعد از فلش شما چی نیاز دارین؟ بعد از سی دی یا دیویدی ویندوز پیشتون باید باشه. دیویدی ویندوز هر ویندوزی که شما میخواین انستال کنین مشکل نیست. مثلا ویندوز 8 7 10 هر کدوم که شما میخواین 10 8 و 7 هر کدام از اینا که شما میخواین انستال کنین باید سی دیش پیشتون باشه تا این معلومات داخل فلش انتقال بدین. بعدش موضوع خاص دیگه وجود نداره. ببینید که چگونه ما میتونیم داخل چی انستال کنیم دوستا. داخل از این ما میتونیم ویندوز انستال کنیم. دقت کنید داخل فلش معلومات ویندوز رو کنیم. پس شما دقت کنید دوستا اینجا گفته شده که دیویدی ویندوز 8 یا ویندوز 10 یا هر چیزی که شما نیاز دارین میخواین فلش تون در ویندوز اگر سایز ویندوز یا اندازه ویندوز کمتر است 4 جی بی هم خوب است. اما بیشتر ویندوزایی که فی الحال در بازار عرضه میشه ویندوزهای یعنی به این معنی که سایزشون بالاتر از 4 جی بی است. اگر فلش تون حداقل 8 جی بی هست خوبتر است اگر از اون به خاطر از اینکه فلش سایز کمتر باشه ولی ویندوز معلوماتش بیشتر باشه دقت کنید که فلش سایزشون حداقل 8 جی بی باشه. با صورتش گزینه بعدی موضوع یخگیر که خیلی مهم است و این کامپیوتر شما داره CMD شما به قاعده چی باز میکنین دوستا؟ ادمنستریتور. شما 4 چیز نیاز دارین که انجام باید بدین. پس ببین موضوع اول شما دقت میکنین. پس هم میریم کامپیوتر خود باز میکنم، میخوایم چک کنم در کامپیوتر ما آیا ویندوز هست یا خیر. بله این سی دی ویندوز است که ما قبلا در کامپیوتر خود انداختیم.
پس شما ببینید CD ویندوز کامپیوتر من هست فلحال و بعد از او USB یا فلش نیاز دارم. پس من فلش را در کامپیوتر حال وصل میکنم تا شما این عملا ببینید. این فلش ما داخل کامپیوتر چی کردم دوستا؟ وصل کردم. بله فلش هم نصب شد. ببینیم فلش نصب شد یا خیر. بله اون فلش نصب شد و این فلش است. هر چی دیتا دارم از بین میرم، این مشکل نداره. و موضوع اخیری که ما شما چی نیاز داریم؟ CMD رو باید باز کنیم. پس برین مراحل انجام بدین. برین در قسمت سرچ بار یا نوشته کنین CMD. دوستا CMD نوشته کنین. بعضی که شما گزینه CMD نوشته میکنین، بالای خود CMD اینجا رایت کلیک کنین. زمانی که رایت کلیک کنین رن از ادمین میگین دوستا، رن از ادمنستریتور. وقتی که بارجی کلیک کنین صفحه سیاه باز میشه. خب بخاطر شما موضوع رو خوبتر ببینین، بین بالای پراپرتیز ما سایز رو کم بزرگتر میسازم تا موضوع شما خوبتر و بهترتر درک کنین. و رنگ فونت شما میگیریم، رنگ خطم یک رنگی که واضح‌تر معلوم شوه این شکل. خب به هر صورت این سفر من رنگش تغییر دادم. شما میشه رنگش رنگی که باشه فرق نمیکنه، ولی به خاطر شما موضوع رو خوبتر بفهمین این سفر به شکل. بعدا دوستا صفحه بعدی که باز میشه این صفحه است. خب ما مراحل انجام دادیم. اینجاش مهم است دوستان. ما فلش در کامپیوتر نصب کردیم، فلش وصل شده در کامپیوتر، CD ویندوز هم داریم، CMD رو باز کردیم به قاعده ادمنستریتور. دوستا شما دقت کنین که در خود CMD واضح نوشته شده که ادمنستریتور یا ادمنستریتور. و اگر شما CMD را از طریق رن باز میکنین میگین CMD، این CMD باز میشه. اگر یوزرتون ادمین باشه خوب، اگر یوزرتون نشته نباشه که ادمنستریتور، CMD باز میشه. اما متفاوتی که در خود CMD کلمه ادمنستریتور ذکر نشده، او باعث میشه که با شما نتونین از موضوعاتی که مربوط به CMD میشه شما موضوعی که نیاز دارین بازو کار کنه. از لحاظ پس دقت کنین که شما این مورد خیلی مهم است، متوجه باشین که CMD را به قاعده ادمنستریتور یا ادمین باز کنین. زمانی که شما این به قاعده ادمین باز میکنین دیگه مشکلی وجود نداره. پس حالا میخوایم ما شما کار خود عملا بخیر شروع کنیم. من میایم کلوز میکنیم، میش فی الحال باشه. دوستا کامندایی که شما اینجا میبینین تمامی کامندای به نوبت نوشته میکنین داخل موضوع خود CMD باید نوشتهش کنین. در صفحه سیاه دقت کنین دوستا، جایی که فاصله گذاشته شده فاصله میگذارین، جایی که فاصله نگذاشته شده فاصله نمیدین. همین رقم شما باید نوشته کنین. پس بیاین من نوشته میکنم دوستا دیسک پارت. وقتی که نوشته کردین بعد از این نوشته کردن انتر فشار بدین. وقتی که انتر فشار میدین چند لحظه محدود منتظر باشین. حالا ما شما در کدام مرحله هستیم؟ دیسکپارت. در دوم باید چی نوشته کنیم دوست عزیز؟ لیست دیسک. نوشته میکنین لیست فاصله دیسک، انتر میکنین. باز هم دیسکای کامپیوترتون لیست میکنه، میگه دیسک 0 دیسک 1. شما کدام از مربوطش کامپیوتر شما میشه و کدامش مربوط فلش تون میشه. دوستا دقت کنین دیسک 0 که است مربوط به چی میشه؟ هارد دیسک فعلی کامپیوتر، به خاطر از اینکه 465 جی بی هارد دیسک کامپیوتر هم است. و سایز فلش چند دوستا؟ 30 جی بی. یعنی به این معنی که فلش ما 30 جی بی است ولی کامپیوتر 465 جی بی. به خاطر یک موضوع خیلی مهم است مطمئن شوید شما دقت کنید درایو جی و سایز فلش ما چند جی بی است دوست عزیز؟ سایز فلش ما 29 جی بی که مجموعاً 30 جی بی میشه. پس درست تشکر. حالا شما چیکار میکنین دوست عزیز؟ شما میین یک قسمت میین به بالای چی کلیک میکنین؟ شما میین به اینجا میگین select دیسک چند دوستا؟ یکی ما شما دیسک 0 داریم، یکی 1. پس شما select دیسک 1 میگیرین چون فلش انتخاب شد. بله بعد از این مرحله وقتی که فلش شما انتخاب کردین و یادتون باشه میشه که کامپیوتر شما دیسک 2 دیسک 3 یا دیسک 1 یا دیسک 0 باشه. فقط مهمی است که دقت کنین شما که این سایز چقدر نشان میده. بعد از اون دوستا موضوع چی نوشته میکنین دوستا؟ کلین. زمانی کلین نوشته کردین دقت کنین اسپل اشتباه نشه براتون. دیسکپارت ساکسید اوکی. بعد چی نوشته میکنین؟ کرییت. به خاطر شما موضوع خوبتر ببینین براتون کم سایز کوچک میسازم به این شکل. اینه دوستا چی نوشته میکنین؟ کرییت پارتیشن پرایمری. وقتی که نوشته کنین بعدش انتر میکنین. درست. بعد فرمت میکنین. فرمت کو چی را؟ FS یعنی فایل سیستم. میتونین شما اینجا نوشته کنین FAT32 اینجا و یا هم نوشته میتونین بگین NTFS نوشته کنین. اگر سایز فلش تون زیادتر از 32 64 بیت ببخشید 32 جی بی 64 جی بی یا 128 جی بی در اون صورت شما NTFS نوشته کنین خوبتر است. اگر NTFS هم نوشته نکنین
فتح نوشته کنین مشکل نداره. و اگر سایز فلش تان زیادتر است پس گزینه انتیفیس نوشته کنین و همیشه که ما با جای انتیفیس فت 32 هم نوشته کنین مشکل نداره. خب ما چی نوشته کردیم دوستا؟ انتیفیس. بعدش کلید طرف شما فشار بدین. شما وقتی که کلمه کویک نوشته میکنین فلش شما فرمت میشه، اما با تفاوت قدر که وقت کم بیشترتر مگر کویک نوشته کنین باز وقت زیادتر خواهد گرفت. پس شما بعد چند لحظه محدود منتظر باشین تا فیصدی 100% شد. بعد یک فیصدی 100% شد می نوشته میکنین چی دوستا؟ اکتیو آل تا این مرحله که آمدین دوستان بعد شما میتونین اگزیت کنین. ولی یادتون باشه در مرحله هشتمش من یک بار اساین هم نوشته میکنم. اساین خوب تر از شما اساین هم نوشته کنین. درست. موضوع اخیر که به نام هشتمش یاد میشه اگزیت کنیم، بعد از اون مرحله نوشته میکنیم. من اگزیت میکنم اگزیت و این نوشته است که f دو نقطه سلش بود سکت و فارورد سلش انتی 60 دو نقطه جی. دوستا اف کس داخل سی روم کامپیوتر یا دیویدی روم کامپیوتر شما هست و جی کس مربوط به درایو فلش تون میشه. اگر این گزینه نوشته کنین فیصدی یعنی نصب کردن یا بوتیبل کردن فلش تون تا حد 98% 92% میشه. اگر ما نوشته اگر نکنین باز هم تا 97% 96% فلش شما بوتیبل شده. این اگر نوشته کنین هم اختیار دارین، اگر نکنین مشکلی نیست. خب آپشنال مونده برای شما، میتونید که نوشته کنین میتونید نکنین. گفتم اگر نوشته کنین خوب تر است، اگر نوشته نکنیم زیاد مشکل نیست. پس بیاین من میخوام اینو براتون تشریح کنم. f دو نقطه بیاین شما برین در کجا دوستان مای کامپیوتر رو باز کنین. مای کامپیوتر رو باز کردین آلسا که این سی روم شما چی نوشته است؟ درایو لیترش L است. پس شما در اینجا جای از چی نوشته میکنین دوستا؟ L نوشته میکنین. چی؟ L. وقتی که شما L نوشته کردین L چی کنه؟ L بعد کل نوشته کردین شما میگین دو نقطه. وقتی که دو نقطه نگذاشتین بعد از اون مرحله چی میکنین؟ سلش نوشته میکنین بود. باز هم سلش بود سکت. باز هم فاصله چی نوشته میکنین؟ انتی چی دوستا؟ 60. بعد که انتی 60 نوشته کردین انتی 60 نوشته کردین درایو لیتر فلش ای ببینید. درایو لیتر ما فلش است دوستا دی است. ما چی نوشته میکنیم اینجا؟ انتی 60 فاصله دو نقطه دی. چون درایو لیتر کامپیوتر ما چی است دوستا؟ دی است. ما دی را انتخاب میکنم. شما هر چیزی که است از فلش رو انتخاب. در اخیر دوستا شما این که نوشته کردین بین دی بتین و اینجا اشتباه شده که مثلا اول جی آمده باز دو نقطه، اول دو نقطه باز جی. شما اول جی نوشته میکنین یعنی درایو لیتر فلش تون بعد دو نقطه میذارین، بعد انتر کنین. درست از دوستای مرحله هم تمام شد. بر صداش تا اینجا ما فلش ما آماده شد. بعد از اون ما کدام موضوع خاصی دیگه وجود نداره. تنها کاری که شما میکنین اگر فعال معلومات ویندوز پیشتان هست، ویندوز مثلا فکر کنین ویندوز 7 دارین معلومات، ویندوز 8 دارین، ویندوز 10 هست، امی لحظه معلومات از فلش از سی دی یا دیویدی بگیرین کپی کنین داخلش فلش روان کنین. اگر نیست باز هم فلش شما خاصیت بوتیبل به خود گرفته، میتونید شما معلومات بگیرین از داخل سی دی یا دیویدی داخل فلش روان کنین. و این گپ هم امکان داره که شما فلش بگیرین داخل کامپیوتر دیگه بیاندازین، از اونجا محتویات ویندوز که داخل دیویدی یا سی دی است یا معلومات داخل کامپیوتر ذخیره شده از اون داخل فلش انتقال بدین. باز هم خاصیتش است تا زمانی که شما فلش فرمت نکنین خاصیت بوتیبل از بین نمیره. این موضوع رو خواهید دقت کنین دوستان. خب ما میخوایم فعال چون معلومات دارم اینجا ویندوز هست تمام معلومات رو سلکت میکنم یا انتخابش میکنم یا کنترل میکنم. وقتی که انتخاب شد بالای جی میشه رایت کلیک کپی بگویم. بعدی کپی کردم برای مای کامپیوتر باز کنم فلش انتخاب بعداً پیست میکنین. زمانی که شما را پیست میکنین این طبیعی است که زمانی که پیست میشه یک مدت زمان هم میگیره تا معلومات از داخل سی دی یا دیویدی داخل فلش انتقال کنه. از اون لحاظ شما باید منتظر باشین. این روشی که من براتون کار کردم دوستا، این روش با استفاده از CMD کار میکنه. ما میگیم با استفاده از CMD موضوع رو میتونیم کار کنیم. اما اگر شما خواسته باشین دوستا این از طریق سافتور هم کار کرده میتونین. اما یادتون باشه دوستا بس تفاوت‌ها میانجی و سافتور وجود داره که انشاءالله در ویدیو بعدی طریقه بوتیبل کردن از با استفاده از سافتور هم براتون آموزش خواهد دادم. این موضوعات خیلی مهم هستن که شما میتونید بوتیبل کنین. دوستا وقتی که وقتشون ویدیو زیاد طولانی نشه
ما میتونید منتظر باشید. من ویدیو رو به حال پاز میکنم، بعدی که مرحله تمام شد بر شما نشان میدم که مقدمات وقتی داخل فلش انتقال میکنن در اخیر شما باز ببینید که خاصیت فلش از این که ما شما بوتیبل کردیم برای ما شما معلوم میشه. خب برای فلحال یک چند لحظه محدود منتظر باشین شما دوستا. خب دوستا ویدیو موضوع سند کردن فایل تقریبا تمام است. ویدیو رو براتون پاس کردم که طولانی نشه. حال ببینید وقتی که فایل ها سند میشه، ما فایل ها رو در فلش انتقال دادیم، بعضی فایل ها داخل فلش انتقال پیدا میکنه، فلش تون آماده است، بعدا میتونید شما طریق فلش ویندوز داخل کامپیوتر نصب کنید. تنها قبلا براتون ذکر کردم تنها چیزی که خیلی مهم است که تا زمانی که شما کامپیوتر فلش تون فرمت نکنین خاصیت بوتیبل کردن فلش از بین نمیره و در ضمن میتونید بجز از اینکه فایل خود ویندوز داخل فلش تون است دیگه فایل هایتون هم شما داخل یک فولدر مشخص بیاندازین، فایل بگیرین و تنها موضوع که خیلی باید دقت کنین رویشی که فایل هایی که داخل فلش تون است باید ویروس نزنه و ویروس سرشون تاثیر نکنه. یک ویروس سرش تاثیر کرد باعث میشه که فایل ها کرپت شون و کار نکنن. از اون لحاظ به موضوع دقت کنین که فایل هایتون ویروس نگیره. و در ضمن حالا وقتی که من میرم دوباره فلش باز میکنم دوستا، زمانی که من فلش باز میکنم این هم فلش است، شما یک بار فلش از کامپیوتر بیرون کنین و دوباره شما رو نصب کنین. زمانی که نصب میکنین حالا میبینین که فلش شما به این شکل ظاهر شده. و این بود طریقه بوتیبل کردن یا آماده ساختی فلش با استفاده از کامندی که ما از طریق CMD انجام دادیم و انشالله در ویدیو بعدی بحث خواهد کردیم که چگونه میتونیم فلش با استفاده از سافت‌ور مختلفی که در بازار وجود داره بوتیبل کنیم و آماده اینستالیشن ویندوز شود. حالا دوستا در ویدیو قبلی ما طریقه نصب کردن ویندوز رو براتون آموزش دادیم. دوم شما ببینین فقط تنها زمانی که کامپیوتر شما ریستارت میکنین یا خاموش میکنین دوباره روشن میکنین در اونجا دقت کنین که وقتی که کامپیوتر روشن میشه شما کلید F12 فشار بدین. زمانی کلید F12 فشار دادین شما بعد اونجا شما CD رو انتخاب نکنین، باید مستقیم فلش رو انتخاب کنین. زمانی که فلش انتخاب کردین بعدش مراحل اینستالیشن عین مراحلی که از طریق شما CD یا DVD انجام میدین، عین پروسس، در موضوع خاص تفاوت وجود نداره. تنها در انتخاب کردن ابتداش شما CD نمیگیرین فلش انتخاب میکنین. این بود موضوع طریقه بوتیبل کردن فلش از طریق CMD. تشکر از توجهتان. اوقات خوب و خوش. خدا نگهدار. تشکر.